عطارد اولین سیاره نیست. این جمله‌ای بود که منجمای اواسط قرن 18 میگفتن، چرا که هیچ جور دیگه ای نمیتونستن رفتار عجیب مدار سیاره عطارد رو توضیح بدن. اما این رفتار عجیب چیه؟ لازمه یه توضیح کوتاه در مورد حضیض مداری بدیم. مدار تمام سیارات بیضی شکله و برای همین در طول گردششون به دور خورشید گاهی بهش نزدیکترن و گاهی دورتر. به نقطه‌ای تو مدار که به خورشید نزدیکتره حضیض مداری و به نقطه مخالفش که از خورشید دورتره اوج مداری میگن. حالا اون رفتار عجیب عطارد چی بود؟ پیشروی حضیض سریعش. نقطه حضیض مداری سیاره عطارد خیلی سریع حرکت میکرد و با محاسبات گرانشی فیزیک کلاسیک نیوتنی جور نبود. واسه همین ستاره شناسا میگفتن باید یه سیاره دیگه‌ای بین خورشید و عطارد باشه تا بشه این پیشروی حضیض رو توضیح داد. و اصلاً همینطوری نپتون رو کشف کردن. یعنی از بررسی حرکت مداری اورانوس و اثرات گرانشی روش فهمیدن که یه سیاره‌ای تو موقعیت مشخصی باید وجود داشته باشه و وقتی رصدخونه‌ها دست به کار شدن و اون موقعیت رو رصد کردن متوجه شدن که بله یه سیاره دیگه وجود داره. برای این سیاره جدید که بین خورشید و عطارد قرار بود باشه اسمم انتخاب کردن ولکان. رصدخونه‌ها ده‌ها سال تلاش کردند ولی خبری از ولکان نبود. مدار سیاره عطارد تا سالها به صورت راز باقی موند. انیشتین نظریه نسبیت عامش رو تو سال 1915 مطرح کرد و گفت آقایون داداشم من نمیدونم دیگه جلو خود من نگه دارم. مثل اینکه جاذبه یه نیرو نیست که دوتا جسم رو به هم میکشه. جاذبه نتیجه خمیدگی خود فضا زمانه. وقتی مدار عطارد رو دوباره با پیشبینی‌های فرمول جدیدی که نظریه نسبیت عام مطرح کرد طراحی کردن، دیدن که بله کاملا با مشاهدات مچه و اینجا بود که درک عمیقی از گرانش متولد شد. ممنون از اینکه ما رو تماشا میکنید. لطفاً لایک و کامنت یادتون نره. ما هر هفته ویدیوهای علمی جدیدی منتشر میکنیم. پس اگه به این نوع محتوا علاقه‌مندید با سابسکرایب و زدن زنگوله اولین نفری باشید که از ویدیوهای جدید مطلع میشید.